خب بسم الله الرحمن الرحیم. شاگردان عزیز، امروز اف میخوانیم ما و شما. یک فانکشن است به نام اف. اف یعنی اگر مثلا چی مکتبا تحصیل نبود مو مکتب موری، اگر مکتبا تحصیل بود خو نموری دیگه. یعنی اف به معنای اگر. امروز ما و شما اف را مورد مطالعه قرار میدیم. اینجا نوشته همونم که چه نیم کوست و نوشته همونم که سالری. در نیم آمدم نوشته کردم که علی، به خاطر که کار آسان شوه آمدم علی را این زمینجا از بالا کش کردم به طرف پایین تا آصف. ما یک خورد برش ما تیبل جور میکنم. باز شما میتونید که مثلا 1000 نفر 5000 نفر اینطوری کنید. باز از لحاظ چی پست گفتم که این دکتر باشه، باز گفتم این چی باشه، این انجینیر باشه، گفتم این دکتر باشه، این انجینیر باشه و از دیگه این چی باشه، این تیچر باشه، این تیچر باشه و این دکتر باشه و این انجینیر باشه و این دکتر باشه. من گفتم این چی باشه، تیچر باشه و تیچر باشه. آمدیم در کجا؟ از لحاظ سالری گفتم 1000 باشه، 2000 باشه، 3000 باشه و چند باشه. گفتم که 4000 باشه و 5000 باشه و 6000 و این میقدر. و این چند باشه؟ 7000 و این 8000. این 9000 باشه، این هم 10000 باشه. بیا این میره بگو که 9000 باشه و این میرم بگو که چند باشه، 5000. پس می 6000 باشه، 6000 باشه و این هم 5000 باشه. این می قسم. حالا سعی کو که دفتر یک دفعه اینجا نوشته که توتال. دفتر یک دفعه بخشیست تو میگه که یک بونس آمده. این رو نوشته که بونس بهتره. این رو بونس نوشته که سیستم. دفتر شاید یک دفعه مثلا بالای تمام معاشات، مثلا از لحاظ پست این دکتر انجینیر و تیچر، یک دفعه شاید گفته که 100 روپیه بالای معاشات از اضافه کن. بس تو چیکار منی؟ چی رقم اضافه منی؟ برو بلدین؟ نیست. باز اینجا نوشته که مساوی انمی وان سالری سلکت جمع در چند شه. ما گفتم $100 باشه. آها انتر کلیک کن. اینم اینجا بیا این میره بالا این جدول تمام اینطوری. چند شد؟ 1000 سالری داشت شد 1100 روپیه. سسته؟ یعنی 100 روپیه بالای معاشات افزود شد. حالا یک نفر ما ایر پس من بونس کشیدم نوشته کردم که چی باشه؟ توتال باشه. حالا من اینم قسمت رو با پایان سلکت کردم، گفتم دیلیت. اینجا پس نوشته کردم. حالا دفتر مگه که نه، مگه که چند این زمین تمام زمین ماشا از اون مود رقمی که تو اضافه کردیم میگه 50 روپیه کم، $50 اینو کم کو. نه بیا نوشته که مساوی. دوباره بیا این میچ رو انتخاب کن. دوباره بیا این میره انتخاب کن. بگو این دفعه این منفی شوه، کم شوه از زمین $100. انتر کلیک. 900 شد، $900 به طرف پایان کش. سه شد؟ این شدم از این. و دیگه سعی کنین که اینمی قسمت رو من سلکت کردم، این رو دیلیت گفتم، باز اینمی جای آمدم. حالا این دفعه دفتر بخشید چی میگه؟ میگه که این دفعه بالای معاشات مشخص مانند که چی باشه، تیچر خو مظلوم است داریم. بالای از معاشات تیچر میگه که $100 افزود. اما چی رقم؟ بالای معاشات فقط انمی تیچر باشه، این در بالای زمین تیچر اضافه شوه و در بالای مثلا این زمین تیچر یک دودنه اینجاسته بالای زمین فقط اضافه شوه. این مثلا در یک لیست طویل که باشه تو فکر 500 نفر، تو از کجا مفهمی 500 نفر در کجاست و ما چطور چی کنم معاش اضافه کنم. به این خاطر اینجا بنوشته که مساوی. اینجا نوشته که F قوس رو باز کن one position select. باز این رو بگو که اگر مساوی بود با جبل کوتیشن سسته. اگر اینم اینجا من گفتم که انجینیر، من گفتم اینم اینجا چی شود؟ انجینیر باشه. من گفتم اینم اینجا اگر انجینیر دریافت شد جبل کوتیشن کامل. سیکو value f true فعال شد. زمانی که value f true فعال شد تو اینم اینجا کلیک کن. بگو که چند بالای معاشات انجینیر در اضافه شود. بازم اینجا بگو که جمع در
چند؟ ما گفتم $500 اضافه شود کاما. باز گفته اگر اضافه شد چی کنم؟ بگو پس اگر امو دکتر بود یا نبود ما چی کنم؟ باز گفته ویل if you false. گفته اگر نبود باز بگم معاشات قبلی خودش پس بگیر. قوس بسته اکثر آدم این ترک. این به طرف پایان چیکار کنید؟ درک اند دراپ. آره ولی انجینیر هسته، انجینیر 2500 شده. آها 2000 ماش بوده، 2500 اضافه شده بالای ماشی. باز مثلا دکتر سه که ماش قبلی خودمو 6000 مو 6000 گرفت. باز یک بار انمی رو انتخاب کو بیا ایره پس دلیت بگو. این دفعه دفتر میگه که عموی میگه فقط همزی ماشات کی باشه؟ از همین ماشات انجینیر بگیر خیر است. همزی ماشات انجینیر فقط چند این 50 روپیه کم شد. فقط از ماشاتی که در زمین جدول از انجینیر هست به خاطر که زیاد ماش دارد. سیستم اینجا نوشته کو که F قوس را باز. One position select. باز بگو اگر مساویش با دبل کوتیشن یعنی اگر انجینیر اگر انجینیر دانلود شد پیدا شد دبل کوتیشن. سیستم باز دیگه حالا چیکار کن؟ value f true پیدا شد اگر تا کامل ندیده پیدا نمیشه. یعنی سایکو رنگ چی بولد رو خود گرفت. باز بگو اگر پیدا امی سایه بود خواهی نمی سایه است دیگه. باز بگو که این دفعه کمتر شوه یعنی چند کسر شوه از او من گفتم که 500 نه گفتم که 100 یعنی $100 کم شوه. باز بگو کامه باز اگر انمی ولی افالس اگر اشتباه بود چی گفتم که پس همون ماش خود چی بیست قوس سرش بسته کنتر سایکو ولی انجینیر بود مثلا چند شد؟ 19 شد یعنی 100 روپیه کم 2000 یعنی بالای تمام زمین ها چی شد؟ تطبیق شد. حالا سعی کنین که یک چیز دیگر رو باید کار کنیم. حالا بیا انمی رو این زمین انتخاب کن کنترل سی انمی اینجا بیا بگو کنترل وی. یعنی اینجا که سامالیم این دفعه اگه خواستیم تاقش انتخاب کنیم این تاقش یک سه دیگه چند میشه؟ یعنی اینجا بگو کنترل وی اینجا بیا بگو کنترل دی. اینمی ساهر این زمین اینجا بگه کشک به طرف پایان انمی قسمت در نخواست رو بگو که یک چی داشته باشه یک بارجر داشته باشه و تو بیا انمی اینجا یک جدول خالی را تو اینطوری کن. یک جدول خالی رو تو چطور اینطوری منی پیش دیگه تو یک جدول خالی رو اینطوری کنی مثلا این دفعه یک چیز دیگه بگر. این دفعه نوشته که از لحاظ نیم علی ولی نوشته که علی نوشته که ولی نوشته که باشه چی خان نوشته که مثلا چی باشه جمال باشه نوشته که چی باشه دیگه کمال باشه نوشته که دیگه مثلا اسد باشه و دیگه نوشته که مثلا امین باشه و دیگه چی باشه ما گفتم که مثلا چی باشه شریف باشه و مثلا سارا باشه. از لحاظ پست ما گفتم دکتر باشه این انجینیر باشه گفتم که دیگه تیچر هم باشه جی اس یا جی آر تیچر باشه گفتم که دیگه انمی چی باشه امیرم گفتم که ایم دکتر باشه و ایم انجینیر باشه و ایم تیچر باشه و ایم انجینیر باشه و ایم تیچر باشه و ایم دکتر باشه. از لحاظ سالری بیا اینجا نوشته که 1000 اینجا نوشته که مثلا 2000 و اینجا 3000 و 4000 و اینجا چند بگیر نوشته که 5000 و 6000 7000 و مثلا 8000 دیگه اینجا چند باشه خب بگیر 9000 ایران بگیر که چند 4000 باشه ایران بگو که 6000. حالا در توتال ما گفتم که این دفعه این شکل اونمو فرمول کار میشه اما گفتم که اما شاید قبلی کسر میدی پس همون صفر باشه. F قوس باز one position select اگر مساوی بود با چی با اینجا با انجینیر آها دبل کوتیشن کاما گفتم که اینمی چی کار شوه این دفعه اضافه شوه چند $100 گفتم خیر است $200 اضافه شوه قوس بسته باز انمی را گفتم که دیگه چیکار کو باز امیر انتخاب کو اما باز ایش انتخاب نکن باز اینجا نوشته که کاما که نوشته کده ایره باز نوشته که صفر سر زمین قوس بسته کنتر
سیکو آلی ولی انجینیر است 2000 معاش داره 2200 شده چون از ولی امو فرمول بلاش تطبیق شد. اما علی دکتر است 1000 معاش قبلی خود میگیره. صفر به معنای ازمی که تو معاش قبلی خود بیادر پس میگیره. درسته؟ باز دیگه انما تو میتونی که مثلا چه رقم انمی اینجا بیا به شیت دوم یا با کلی ای رو بند کن دوباره بیا چیکو پس اکسل رو باز کن. زمانی که گفتی اکسل باز شوه این زمینجا باز اینجا نوشته که نیم باشه پست باشه و نیم و سالری باشه و اینجا یک توتال هم باشه. نوشته که از لحاظ نیم نوشته که علی باشه اینو میره کشک به طرف پایان. از لحاظ پست هم گفتم که دکتر باشه میرم کشک به طرف پایان. از لحاظ سالری چی باشه 1000 باشه و 2000 باشه و 3000 و 4000 و 5000 و 6000 و مثلا چند باشه و 7000 و مثلا 9000 میگیره 8000 میگیره این هم 10000 میگیره این هم 11000 بس است. یعنی میرم ماشای از نو. اما در توتال اینمی قسمت تو چیکار منه اینمی قدر را تو باید سلیکت کنی با خاطری که کدام نفر دیگه مگه باشه باز در توتال تو چیکار شونه تغییرات باید اگه تو اینجا زیر از اضافه کنی باز ببینیم اینجا جدول خالی را تو چطور جار منی اینمی نا ات نباشه اینمی را بیا پاک اینی شده یک جدول نوشته کنیم اینجا اف قوس باز بگه که وان پوزیشن سلیکت مساوی به چند مساوی اگر شد به دبل کوتیشن دبل کوتیشن ما و شما اگر ادمین بود دبل کوتیشن کاما باز انمی باز دیگه ما گفتم که یک آمد گفتم که بالای سالری های از ما 500 چیکار شونه اضافه شد درسته 500 اضافه شد باز که 500 اضافه شد باز تو چیکار کو کاما باز خود زمین رو بگیر قوس سر زمین بسته کو و انتر صفر یعنی میره به طرف پایان کش به طرف پایان. حالا یک نفر ما علی است از لحاظ پست چی است ما گفتم که دکتر است چند ماش میگیره گفتم که این مقدار ماش میگیره پس اون ماش خود شد. حالا ما گفتم که یک نفر به نام کی است به نام مجتبی است اینمی نفر ادمین است ما گفتم که مثلا اینمی نفر چند ماش داره 9000 ماش داره 900 شد باز ما گفتم که نه اینمی 10000 ماش داره باید 10000 شد سیکو دقیق 10000 شد. حالا ما گفتم که یک نفر دیگر من خواستم اینطوری کنم نوشته کردم که این دفعه کس مثلا کی است زیاگل است این چی است این مثلا تیچر است این مثلا چند اینمی قدر ماش داره که دقیق ماش خود گرفت. یعنی هر قدر نفر دیگه که اینجا اینطوریش نه مثلا گفتم که این دفعه کی است سارینا است سارینا چی است ادمین است ادمین سیکو گفتم که 8000 ماش داره 8000 ماش داره 8500 ماش. یعنی جدول خالی مثلا تو اینطوری کو مثلا تو دو جدول اینطوری کو مثلا اینجا یک جدول دیگه ایت رقم جور کو که مثلا اینی اضافه شده این بخش اضافه شده اما این بخش کسته چی شده متمایز شده یعنی کم شده باز این بخش هم اگه خواستی که مثلا کم شده این بخش کار کو اگه خواستی زیاد شده این بخش کار حسه شاید یک بونس بود بس است درس بس خب درس ما بخش امروز دیگه اینجا با پایان.